خوش اومدین به ولاگ روسیه. با من همراه باشین، لایک کنید، سابسکرایب کنید، کامنت هم بذارید. من کن چطورین؟ حالتون چطوره؟ صدای منو میشنوید از مسکو. آقا من دیگه از فرودگاه اینا نگرفتم، گفتم که دیگه خیلی نشه، ولی فرودگاهش خیلی کوچیک بود، خیلی تو صف وایسادیم، خیلی سختگیر بودن، دیگه اومدیم رسیدیم به هتل و الانم اومدیم پول چنج کردیم، گفتیم که بیایم یه غذایی بخوریم و بعدش بریم چکین هتل رو اینا رو انجام بدیم. پولش هم به این حال، این هر $100 8750 روبل روسیه میشه و هر 100 یورو 9700 روبل روسیه میشه. دیگه ما هم اومدیم اینجا الان یه غذایی بخوریم تا حالا ادامه ولاگ. ما یکم استراحت کردیم دیگه توی هتل، لباسامون رو عوض کردیم و اینا. یکی از دوستامون اینجا زندگی میکنن، اومدن دیگه. امشب شب آزادمونه، کلا شب آزادیم، روزآباد سوری دیگه. اومدن ما رو داره میبره یه پارک معروفی، گفت حالا از اونجا هم براتون میگیرم. خلاصه که هوا هم سرد نیست، هوا اینطوری خنکه، ولی من یه پالتو باز پوشیدم که اینطوری دیگه. همین، بوس بهتون. اینجا کارت مترو بخرید. از اونجایی که ما خیلی با کلاسیم کارت داریم، کارت می‌ذاریم. کارتمون کار نمی‌کنه. کار کرد. یه دونه از این کارت ها بهمون داد. این کارت یه سفر است. یه پارک معروفیه به اسم کوسموس. این موزه هوافضاه که دارید میبینید. اسم ایستگاه مترویی که میاد به این پارک ایستگاه ودنخواهه. یک کنسرت خیابانی. داخل این پارک و داخل این یک موزه هست که میتونید برید داخلش رو ببینید. من نخواستم برم داخلش رو ببینم چون موزه معماری دوست ندارم حقیقتا، ولی واقعا خوشگله. ببینید اینجا همون پارک ودنخواه، همون پارکی که اسمشو گفتم اول ویدیو، که بزرگترین پارک و معروفترین پارک اینجاه که توش پر از این ساختمون هست. شهرداری داره، کنسولگری داره، استیج داره که روش کنسرت اجرا میکنن و کلا شبش خیلی خوشگله. ببینید شما، وایسم که ببینید خوب نگاه کنید، یکم زوم کنم، خیلی زیباست.
یک چیزه. ببینید چقدر زیبان، آخه شما نمیدید. امیدوارم واقعا هممون از نزدیک ببینیم اینا رو.